در زمین جاوید رو اجرا میکنم. امروز دوشنبه است، 3 نوامبر سال 2015 میلادی. در روزهای دوشنبه مدت یک ساعت و نیم خدمت شما بزرگواران هستم و در روی مطالب مختلف صحبت میکنیم. ستون اصلی بحث ما منطق است، بله، استدلال های عقلی. یعنی مکرر خدمت شما عرض کردم که بزرگترین پدیده‌ای که در این جهان هستی هست، پیچیده‌ترین ماده‌ای که در جهان هستی تا به امروز یافت شده، از همه کهکشان‌ها پیچیده‌تره. و این اون چیزی است، ماده‌ای است که بین دو گوش آدم در کاسه سر او به نام مغز جا دارد. این مغز رهنماست، مغز در واقع مرشد اصلی است. مغز در واقع تولید ریاضیات می کند، خوب و بد را از هم تشخیص می دهد، کشف می کند و اون چه مدنیت نامیده می شود رو به قوه استدلال های عقلی، تجربه و مشاهده عرض کنم که به دست آورده است انسان. مغز رو می شود فریب داد به آسانی. نه تنها در واقع مغز زبان را می تواند فریب دهد، که زبان مغز را فریب میدهد. یه موضوعی که ما حضرت اساسا معتقدیم که دروغ بوده، اگر تکرار کنیم بعد از تکرار، پس از مدتی که گذشت ما باور میکنیم. در اینجا مغز فریب خورده و گرایش مغز به فریب خوردن است. در واقع بین راست و دروغ، این مغز گرایش به این دارد که دروغ رو بپذیرد، چون راحت تر هست. و پیش از این خدمت شما عرض کردم که این در واقع حواس پنجگانه مثل حس لامسه و غیره، اینها تکاملشون خیلی خیلی از قدیم شروع شده و مغز عقب هست از در واقع فرض کنید حس لامسه. بسیار بسیار سریع هست حس لامسه. و خدمت شما عرض کردم که اگر ما یک قندیل یخ بیاویزیم و یک میله آهنی سرخ، تفاوت اینها سریع تشخیص داده میشه. ما میدانیم کدام داغ هست و کدام سرد است. اما تفاوت راست و دروغ که بسیار بیشتر است از تفاوت این قندیل یخ و این میلی آهن سرخ، ما در نمیابیم. بین دروغ و راست گیج میشم کدام راست است کدام دروغ. باری اون چه هست اینجاست، پیغمبر هم همینجاست در واقع. و راهگشای انسان در طول این تاریخ مغز بوده. همه آدم ها کارها رو با مغزشان کردن. یعنی ما وقتی میخواییم که فرض کنید که یک آب گوشت بپزیم، از ابتدا تا انتهای پختن این دیزی مبتنی بر استدلال های عقلی است. اگر ما یک ذره از استدلال عقل دور بشویم، این دیزی به وجود نخواهد آمد. اولا که یک ظرف میآوریم اونجا که حرارت رو منتقل کنه و هرچه در واقع ثقلش بیشتر باشه، جرم بیشتری داشته باشه، وزن محصول بیشتر بهتر، چون حرارت رو بیشتر. خب اینا استدلال عقله. بعد یک میدیا لازم داریم، یک محیطی که حرارت رو به نخود و گوشت و همه یکسان منتقل کنه، و اون میدیا آبه. آب رو میریزیم قبل از هر چیز دیگر، و نخود و گوشت رو اضافه میکنیم، گوجه فرنگی اضافه میکنیم. بس اینا همه کارهای عقلی است. باری علت بیان این مطالب این هست که میخواهم یک غزل از حکیم ابن سینا بخوانم، عاقل بزرگ. و اگر شهرتی در جهان ما پیدا کردیم، به واسطه عقلا بوده است. عقلای بزرگ، شعرای بزرگ، اینها حکیم ابن سینا که بسیار بسیار مشهور است در جهان، هم در فلسفه و منطق و در پزشکی. عرض کنم که اهمیت فوق‌العاده دارد، به ویژه در پزشکی که تا چند قرن، فکر کنم تا قرن 17 اوایل 18 هم در واقع کار ابن سینا، کار پزشکیش در دانشگاه‌های اروپا تدریس می‌شده است.
باری شعری چند از ابن سینا باقی مانده منصوب به اوست، چند رباعی است و یک غزل هست در باب می. چون ابن سینا بسیار بسیار شراب می نوشید و بسیار علاقمند بود به می خوردن، و عرض می کنم که بسیار هم در واقع اونچه در باب آمده است این که حکیم در موضوع جنسی هم بسیار حریص بوده، بسیار حریص بوده و می هم بسیار می نوشیده. یک غزل از او باقی مانده، بسیار غزل مهمی است و بسیار در واقع قافیه مشکلی رو انتخاب کرده. من خدمتتون می خوانم اینجا از تاریخ ادبیات مرحوم استاد صفا، ذبیح الله صفا، می گوید که غذای روح بود باده رحیق الحق، که رنگ و بوش کند رنگ و بوی گل را دق، برنگ زنگ زداید ز جان اندوهگین هما گردد، اگر جرعه‌ای بنوشد بق. بق بقا یعنی پشه، پشه اگه می بنوشه مثل همای رحمت دیده میشه. به طعم تفت چو پند پدر ولیک مفید، به پیش مبتل باطل به نزد دانا حق، می از جهال می از جهالت جهال شد به شهر حرام، چون مه که از سبب منکران دین شد شق. البته اینجا حکیم تعارف کرده، ابن سینا به این خرافاتی که اعتقاد نداشت، شعرا از این داستان ها می آورن از طریق تمثیل و تشبیه و اینها. اینجا مسئله شق القمر، مولانا میگوید ای منجم اگرت شق قمر باور شد، بایدت بر تو و بر شق قمر خندیدن. حکیم ما ابن سینا عرض کنم که در دوره‌ای به دنیا آمده است در تاریخ ایران که دوره گسترش حکمت عقلی بوده و بسیار بودن بزرگان، بارها خدمتتون عرض کردم، اعتقادی نداشت حکیم به مثلا فرض کنین معاد، میخندید به این داستان معاد، یا به دخالت خدا در جزئیات هیچ اعتقادی نداشت که حالا اگر حسن آقا پول حسین آقا رو گرفت و خورد خداوند یقش رو میگیره. خنده آوره، حالا خداوندی که نمیدونم چند میلیون میلیون کهکشان ها دارد که یا ما یه چیز وجود کوچک حقیری هستیم، اصلا کل این منظومه شمسی مشهود نیست، قابل نیست که حالا خدا بیاد یقین حسن آقا رو بگیره یا بیاد بگوید آیا مهر علی در دل تو هست یا نه، اگه مهر علی در دل تو نبود تو را میفرستد به جهنم. از این مزخرفات و لاتاولات و اینها که اینا همه کار زندگی ما رو به عقب انداخته واقعا. اینا رو قبول نداشت که حالا این بیت خب آورده تعارف کرده، خواسته در شعر یک قافیهش رو تکمیل کنه چنین چیزی گفته. حلال گشته به فتوای عقل بر دانا، حرام گشته به احکام شرع بر احمق، شراب را چه گنه زن که ابلهی نوشد، زبان به هرزه گشاید دهد ز دست ورق، حلال بر عقلا و حرام بر جهال، که می محک بود و خیر و شر از او مشتق، غلام آن می صافم که از او رخ خوبان به یک دو جرعه برآورد هزار گونه عرق. به به چو بو علی می ناور خوری حکیمانه، به حق حق که وجودت شود به حق مطلق. ایرانی ها از قدیم الایام عاشق و شیفته می بودن، چون شادی و نشاط از اصول مهم زندگی پدران ما بوده است در این سرزمین. خوشی، شادی، نشاط و آباد کردن گیتی. بنابراین بدون می و موسیقی نمیشد.
این است که میگویند نمیدونن در دربار خسرو پرویز چند هزار موسیقیدان بودن، یا وقتی یزدگرد از تیسفون بیرون رفت چند هزار نوازنده و خواننده با او حرکت میکردن. اینا حکایت از این دارد که موسیقی گسترش فوق‌العاده داشته و همین دستگاه‌هایی که امروز در اختیار داریم، این هفت دستگاه یادگار اون روزگاران است. در واقع باری این می رو از دست ایرانی نتوانستند بگیرند، عرب و اسلام نتوانست این می رو. امروز هم فکر میکنم در بین کشورهای اسلامی و کل اون منطقه بیشترین می رو ایرانیان میخورند. حالا یا خودشون شراب میریزن یا برادران عزیز پاسدار از اسکاتلند یک سره میارن به بندرها. بله، رویال سالوت، جانی واکر بلک و بلو و غیره و اینها، خب سود داره دیگه، این برادران هم دنبال سود هستن. بله، نوچه جام میکنن. این است که حکیم ابن سینا هم لازم دیده است که از می دفاع بکند و بگوید که این بر جاهلان حرام شده است، بر عقلا حرام نیست. خب اجازه بدید که به شما عرض کنم که ما روز ششم همین ماه که می شود یک شنبه، بین ساعت 4 تا 7 بعد از ظهر در مریات هتل خواهیم بود، در 2900 برایر پارک درایو در هیوستون تگزاس. برای اطلاعات بیشتر با دوست عزیزم آقای ادیبیان تماس بگیرید، 832-877-81-11. بله، در مریات هتل برایر پارک، 2900 برایر پارک. بسیار خوب. یک تکه ای هست سپر جان، پیدا کردین اون؟ بله، اون چه ما گفتیم از ابتدا، اول اون که اون چه ما میگفتیم در 15 سال پیش، همه تعجب میکردن، نفی میکردن، احیانا بدزبانی میکردن که آقا این دروغ میگه، اینها نبوده، اسلام این چنین نبوده، چنین و چنان. تا رفته عرض کنم که از زبان دیگران هم شنیده شد این مسائل، و امروز بسیاری کسان که فکر میکردن ما چیز اینجا جعل میکنیم، ضمن که ما همواره مآخذ رو به شما معرفی میکنیم که این تاریخ فرض کنین واقعی است، در این تاریخ نوشته شده، یا این تاریخ طبری است، اینا تاریخ های مهم اسلام هست و احوال اسلام رو ما از طریق اینا میشناسیم، معرفی کردن خیلی، اما باور کردنش سخت بود. به جهت اینکه این مغز خب فریب خورده از بچگی، بله جبرئیلی بوده است و این اسلام همه پاکی بوده است و بزرگواری بوده است و این حضرت علی ابن علی بن طالب علیه السلام فقط کارش این بوده است که شبا نان به دست می گرفت و غذا در خونه یتیمان را می زد و چیز پاک و مقدس و هر چیز کامل و زیبا رو ما به اینا نسبت دادیم. بله، یعنی اون چه فرض کنید در باب سیاووش که یک چهره تاریخی مقدسی بود برای ایرانیان می کردیم، در باب حسین کردیم. اون چه از فضیلت‌های رستم و شجاعت‌های او و سایر پهلوانان بود، اینها رو ما به حضرت علی علیه السلام منتقل کردیم. تا خلاصه من میخوام شما توجه بفرمایید به سخنان این مرد، این آقایی که اینجا الان صحبت میکنه. این مرد مرد ملاست، قرآن خوان بوده است، یک عمری در این زمینه کار کرده، زحمت کشیده. خواهش میکنم پخش کنید سپر جان فرمایشات این ملا رو که گویا اهل افغانستان هم هست، هموطنان ما ببینند. خوشبختانه زمان پارسی است، اندکی باید دقت کنیم چون لهجه خوب تفاوت بکند. بفرمایید. وقتی که با کافر ملاقاتت حاصل شد، فضرب الرقاب، چی در کار است؟ بزنین در گردن گردنشان، حتی اذا اثخنتموهم، تا که بکشین، کسرت خونریزی بکنین، فشد الوثاق،
محکم کنید قید و ولچک و زولانه را که نگریزن اسیر شه. کفاری که خدا به نام دانشمندان مبصر و مفکر انتخاب میکنن، عنوان میکنن، اونا میگن اسلام بعضی نواقص خدا داره، نعوذ بالله. من جمله نظام بردهداری. نظام بردهداری میگه در اسلام نقص است. چرا؟ از انسان غلام کنیز ساختن و این غلام و کنیز مانند مواشی در بازار فروختن، ده ها دست تبدیل میشه و این کنیز که ده ها دست تبدیل میشه، ده ها نفر جمع میکنه بعد از یک استبرا که یک حیز استبرا داره. پس این یک نوع ظلم است، نعوذ بالله. سلب آزادی انسانیت است، سلب آزادی مفکوری انسان و الحاق انسانیت به مواشی و بهیمیت است. فلهذا این نقص اسلام است که نظام بردهداری و کنیزداری را در جهان اسلام عرضه کرده به عنوان یک جزیه دین تقدیم کرده. غلامان القبگوش اروپاییان و امریکاییان، اینا میگن که در عصر امروز نیست، در عصر امروز نیست، بس نیست، خلاص خدا خلاص کرد، در عصر امروز غلام و کنیز نیست. در حالی که این جرعخوران دشمن، این القبگوش ها نمی دانند که دین تا روز قیامت کامل است. اینا بیچارگکا در اثر جرعه دشمن، اینا خودش یهود شده، خودش یهود شده، حکم خدا را تغییر می ته. خداوند متعال خودش رم کنه به این فتواها. قطعا در دماغت بگی که نظام بردهداری تا قیامت ختم نمیشه. بعضی ها میگه غلامش چیست، کنیزش چیست. هرگاه مجاهدین با دنیای کفر و الحاد برزمن، ساحه را تسلط کنن، بعد تمام دار و ندار کافر غنیمت اینهاست. از سوزن شروع تا زن و فرزند و تمام زندگی غنیمت است. غنیمت که شد، پس بچه ها همه مردانه غلام میشون، زنانه چی میشه؟ کنیز. تقسیم میشه بین مجاهدین، مال و دارایی و زمین و جایداد بارد چی میشه؟ تقسیم میشه. تا روز قیامت در اثر جنگ مجاهد و کفر و الحاد، هر آنچی از کافر به دست مجاهد می افتد نامش غنیمت است. مال منقول و غیر منقول تقسیم میشه و انسانیت که به دستشان آمده اسیر شده، زنده اونا غلام و کنیز میشه. غلامش عیسی استخدام، چی معنا؟ در خدمت ها استخدام کنه. عمل جنسی ممنوع است، اما کنیزش چیست؟ بدون نکاح به مولای خود حق لازمش است، مشروعش است که جماع میکنه. هرگاه در بازار بفروشه به کسای دیگری، داد است که در 10 سال تبدیل شوه، فقط اونمو یک حیز استبرا میشه که حمل نداشته باشه، بس دوباره چی میشه بگو؟ او به او جماع میکنه بی نکاح، بی نکاح. خودش هم کنیز شدن خودش یک نوی مشروعیت است. قرآن کریم در جزء 8 چی میگه؟ میگه که در جزء 18 نه، مگر کسایی که به زن و کنیز جماع میکنن ملامت نیستن. درست است نه؟ به زن و کنیز، به زن به نکاح، به کنیز به ملک یمین میگه وره. تا که حکومت عیسی علیه السلام نیاید تا اون وقت جهاد ادامه داره. تا زمانی که در سرزمین هیچ دین نماند جز از دینی که اسلام عزیز، کفر یکسره دامنش چیده شود. خب شنیدید سخنان این آخوند رو که از قرآن نقل قول میکرد و بارها خدمت شما عرض کردم در تمام قرآن شریف، قرآن مجید یک بار هم کلمه کار به کار نرفته، کاری نبود که بکنن. و تمام این مجاهدین اسلام از روز اول مفت خوردن و اموال مسروقه خوردن و به زنان مردم تجاوز کردن، از اولین نفر تا آخرین نفر. به صراحت میگوید این ملا که از حالا تا روز قیامت هرچه کفار دارد مال مجاهدین است. مجاهدین که یک آدم بیعقل ریش دبه ای که عرض میکنم که راه افتاده، نه عقل داره، نه حس داره، نه شرافت داره، نه انسانیت سرش میشه. این قرآن زیر بغلشه، به حکم همین قرآن میخواد دنیا رو خراب کنه، همش برای خودش برداره. وقتی هم که مرد میره به بهشت، یک همچین آدم جهنمی که زن مردم براش حلاله،
و اموال ملتی به زحمت و رنج به دست آمده باید برداره بخوره فقط چون مسلمونه، این به جهبه بهشت هم میره تازه. اینا رو که دیگه من نگفتم که بابا این آخوند حتما از 5-6 سالگی رفته مدرسه دینی، کارش هم بلده، چون هرچی گفت خیلی دقیق گفت، درست گفت. حالا ببینید دنیا دست اینا بیفته چه دنیایی خواهد شد. آخوندها هم به مردم ایران اینطور نگاه میکنن، فکر نکنید نگاهشون فرق میکنه. اینها غنیمت گرفتن، اینها مملکت ایران رو غنیمت گرفتن، همه چیز این سرزمین برای اینا حلاله. چرا؟ چون کفار بودیم دیگه، ما حکومت کفار بوده. تمام این پادشاهانی که بر ایران حکومت کردن، اینها حق علی بن علی پسر ابو طالب رو خورده بودن. حالا من نمیدم پسر ابو طالب در ایران چه حقی داشته، من اینو نفهمیدم. یه پالونی داشت، یه جوالی داشت این علی، یه روی اون جوال میخوابید و تو همون جا هم به خرش خر که نداشت، یه قاتلی هم براش نمیدونم سلطان مصر فرستاده بود که رسول داده بود به این رو اونجا میخوابید، این مالکیتش بوده. که البته خب بعد وضعش خیلی بهتر شد، وقتی اموال ایرانیان رفتن به ایشون پول میدادن، ماهانه پول خوب میگرفت، ولی مالک سرزمین ایران نیست. والله اگه نگاه کنید این آخوندها از روز اول بزرگترین توهین رو به ملت ایران شروع کرد. قدم نخستین چه بود؟ پاره کنید این پرچم شیر خورشید ملعون را. خب ملتی که بیان و ملت ساکت شدن، ملتی که بشود به پرچمش توهین کرد، همه کار همه بلایی میشود به روزش آورد. آخوند این رو فهمید، ابتدا جرأت نمیکرد، مثل سگ میترسید. اول ترسش از ارتش بود، ارتش بزرگی بود، ارتش شاهنشاهی. وقتی دید که ارتش بوداش آمدن زانو زدن اونجا، دست اینه بوسیدن، یه آخوند بی سواد، یه آخوندی که اوهامش از هیتلر وحشتناکتر بود، تسلیم کردن. خب دیگه تسلیم شدن، ارتش تحویل دادن. خب دیگه داستان چه مون دیگه، چی دیگه، شروع کردن به توهین. این استخوان‌های پوسیده، بولدوزر هم فرستادن این باقی مانده تخت جمشید رو خراب کنن که هیچی نماند در واقع، هیچ چیزی از نشانه های مدنیت ایران زمین در این هزاره ها بر جای نماند، به جهتی که همین ها رو آثار بغی و عناد و کفر میدونن. ملت رو هم به غنیمت گرفتن. امروز مردم ایران در زندان هستند. ایران یک زندان است به وسعت 1,648,000 کیلومتر مربع، تعداد زندانیان حدود 80 میلیون، زندانی که حقی نداره به چیزی. این قانون اساسیشون هم مثل مرامنامه زندان، اساسنامه و مرامنامه زندان میمونه. بله این هیتلر کذا و کذا که آمد، اندیشه های بسیار هولناکی رو به میان انداخت، و اون این که ما نژاد آریایی برترین نژاد ها هستیم و باید که چند کار انجام بدیم. در گام نخستین ما فضای بزرگ درست کنیم برای ملت آلمان که برترین نژاد هاست، و بعد همه دنیا رو برده کنیم. وقتی که اون سپاه عظیم رو که بزرگترین نیروی زمینی در طول تاریخ بوده که برای تسخیر کشوری میرفته، لشکر چند میلیونی کسی نتوانسته بود تجهیز بکند تا روزگار هیتلر، نهایت تعداد سربازانی که میشد مخارجشون داد و پشتیبانی کرد به لحاظ لوجستیک و غیره و اینها، شاید 60,000-70,000 نفر بوده. 100,000 نفرش هم خیلی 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 مشکل بوده.
این چند میلیون رو فرستاد که مسکو رو با خاک یکسان میکنید، لنینگراد و سایر شهرها تسلیم هم که شدن شما گوش نکنید، با خاک یکسان کنید، بکشید اون میزانی که برای بردگی ما لازم داریم نگه دارید و سواد به اینها یاد ندهید مگر خواندن این علامات رانندگی، تا این مقدار سواد براشون کافی است، چون بقیه باید برای ما حمالی کنن. داستانی نیست. یهودی های جهان رو همه رو یک سر میکشین، نجات های پس از در او اینا رو از بین میبریم، بعد ما میشویم عرض کنم که سلطان جهان و بقیه برای ما بردگی میکنن و بایستی بسیار خوشحال باشن. اما باید مواظب باشیم که خون ناپاک با خون ما آلوده نشه، اینو یادمون باشه، این خیلی اهمیت. این اندیشه های هیتلر. چنگیز خان هم یه مش یاسا داشت که خودش نوشته بود. اینها وقتی مردن این احکامشون باطل شد، اما همین احکام از نظر طبیعتش که عرض میکنم و نوع در اسلام هست تا روز قیامت. چرا؟ چون وسیله دین آمده تا روز قیامت. حالا قیامت که یه پیدا کن پرتغال فروش رو، کدام قیامت؟ دیگران را بکشه، خونش را میگه بریزه، میگه شمشیر که میزنی اونقدر بزن تا کشته شه، نه این که بتوانه فرار کنه. دیدید که بعد اموالش را میگیری، زنش را میگیری. ریپ میکنی، میخوری، بقیهش هم میبری تو بازار میفروشی، اسلحه میخری، قوی تر بشی. این سیاست های اسلامی بوده. حالا بین مسلمانان صلحای بزرگ، آدم های روحانی به معنی حقیقی بودن، اما این اعتبارش به اسلام نمیره. آدم خردمند، دانا، یه دین بدم که بهش میرسه رنگ نیکی بهش میده به واسطه دانایی خودش. و همین جهت ما نمیتوانیم بگوییم که این داعشی ها که مسلمان نیستن، آقا این طالبانی پس چه کارن؟ یهودی هن. اگر مسلمان نیستن دینشون رو بفرمای ببینیم چیه. نخیر، اینا رادیکال هستن. رادیکال چه؟ خب رادیکال معنی داره دیگه، یعنی در این تعلیمات اسلام که فرض کنیم مثل این کتابه، خب اینجا میانگینشه، میان رو داریم، دست راست میرسیم به منتهی که برسیم رادیکال، ولی در همین حوزه است، در حوزه همین کتاب هست. اینا دستورات دین رو دارن عمل میکنن. هر دینی پیدا شد نجسه. یه عده اومدن در ایران باهایی شدن، آقا مردم خسته شده بودن از این خرافات آخوندها، ببینی چه بلایی آوردن به روز اینا. آقا من دلم میخواد که به سید علی محمد باب معتقد باشم، یه ایرانی را عرض میکنم، در نیریز نشسته یا در شماله. یا دلم میخواد یهودی باشم، یا دلم میخواد مسیحی باشم. نه آقا، این دینش جعلیست، این که دینش که دین نیست، که این دینش چیزی در دستش نیست، اصالتی ندارد، مثل که حالا مال تو اصالت داره. هیچ دینی نیست آقا، دین مبتنی بر عقل و استدلال نیست، که مبتنی بر توهمات، مبتنی بر عقیده است، نه مبتنی بر حقیقت. سید علی محمد باب همون اصالت رو داره که فلان نمیدونم اولوالعزم. اولوالعزم یعنی چی؟ چی گفته این اولوالعزم؟ چی آورده؟ ببینیم حرفاش چیه. آخه این اولوالعزم کشتن ملت ایران رو، چه تعداد شماجین کردن و سر بریدن و عرض کنم که به قتل رسوندن، هر کس با هر کس کینه ای داشت، با بابیگری بردن کشتن و اینها. حالا اینها به کجا، یعنی ریشش به کجا میرسه؟ به اونجا میرسه که از نظر اسلام انسانیت مطرح نیست، انسانیت مطرح نیست.
تسلیم به الله و پیروی از آیات قرآنی و دستورات رسول است که اصل قضیه است. هر کس این کار رو نکنه قتلش واجبه. در اون ادیان اون سوی رودخانه سند، مثل دینهای هندی، مثل بودایی، مثل هندو، مثل کنفوسیانیسم یا پیروان کنفوسیوس، اینا خدا مدار رها کردن. اول آدمه، بعد داستان دینه. به همین دلیل هم این هندی ها که بیشترین کشتگان رو در موضوع اسلام دادن، خدا میداند چند صد هزار هندی رو گردن زدن این مسلمانان، با کمال تحمل و تساهل اینها میپذیرفتن این داستان که اینا بین ما زندگی کنن. شما در هند باشید دیوانه میشید ساعت 3 صبح، این بلندگوهای بد کیفیت پرصدا رو روشن میکنن، کوس هم میزنن، حالا طبل هم میزنن، اینا که هندوها رو اذیت کنن. ساعت 3 بابا میخواد بره صبح سر کار، باید صدای دهل اینا و صدای این الله اکبرشون و اینا اذیت کنه، ولی اینا تحمل میکنن. به جهت اینکه در دین اینا این است که به آدم ها احترام بذارین، آقا به ادیان دیگران هم احترام بذارین. ولی اسلام نه تنها احترام به دیگران نداره، حکم قتل دیگران میده. و این آقا نمونه کامل یک مسلمان مؤمن بود. عرض کردم تا کنون یک نفر از این بزرگان دین که بیشترشون در الازهر هستن و این الازهر مهمترین مراجع اسلامی است، یک بار نگفتن آدم کشی و گرفتن مال دیگران، سر بریدن و بمب‌گذاری کار خوبی نیست. یک بار هم نگفتن.